یه بار قرار نیست تکونی بخوریم ما؟ بابا همین الان فردا آقا ظهور کرد، نسبت من با این آقا چیه؟ چی کارم؟ چقدر شبیهشم؟ چقدر سعی کردم شبیهش باشم؟ من که صبح تا شب غرق گناهم، من که صبح تا شب غرق همون تجارت و لهو و لعبم، من که فقط دنبال اینم با نزول و پدر سوختگی و کلاهبرداری پول درارم، بعد اون پول و خرج 1000 جور گناه کنم. من چه نسبتی با امام زمانم دارم؟ روایت داریم میگه آقای من شما ظهور میکنه، مردم کف دستشون رو نگاه میکنن، امام زمانشون رو میبینن فیلمشون. روایت داریم یه قبل ظهور این اتفاقات میفته. آقا میفرماد قبل از ظهور زلزله ها زیاد میشه، قبل از ظهور بارندگی عجیب غریبی میشه که در تاریخ سابقه نداشته.